ما به دعوت یکی از دوستانمون رفتیم منزلشون، ولی یهو ساعت 4 صبح من با واکنش غیر طبیعی بدنم از خواب پریدم و دیدم که تپش قلب خیلی بالا دارم، سرگیجه، لرزش بدن. تنها کاری که کردم یه سویشرت کنارم بود، فوری تنم کردم و رفتم تو حیاط خونم. تازه بعد از 10 دقیقه حس کردم که آخ من سردم. اتفاقا خیلی شب سرد و وحشتناکی بود. من خب پنیک اتک دارم. تا ساعت 7 صبح همینجور پنیک های پی در پی داشتم. سلام از یه روز زمستونی خوش آب و هوا به نظرم که بعد از یه هفته پرمطالعاتم، البته فکر کنم از قیافم خیلی مشخص باشه که چجوری این هفته رو گذروندم تا الان، ولی امروز خدا رو شکر یکم بهتر هستم و تصمیم گرفتم یه کمی راه برم بلکه حالم بهتر بشه. من یه هفته پنیک اتک داشتم، یعنی شروعش با پنیک اتک بود. ساعت 4 صبح هفته پیش از خواب پریدم و طبق روال همیشه که پنیک میشم خودم به محیط باز رسوندم و نفسگیری و بالاخره کارهایی که حالا میدونستم انجام دادم، ولی خب این شروع ماجرا بود دیگه. و بعدش متاسفانه برون‌ریزی‌هایی داشتم مثل اضطراب، تپش قلب بالا پی در پی، یعنی دیگه جزء پنیک حساب نمیشه. سیستم ایمنی عصبی پایین باعث میشه که این برون‌ریزی اتفاق بیفته و منو واقعا از زندگی عادی خارج کنه. من باید یه خورده لایف استایلمو تغییر بدم. یعنی البته اینم بگم که این اصلا ربطی به زندگی روزانه نداره. من چون در صحت و سلامت کامل این اتفاق برام افتاد این دفعه. الان که شنبه هست، تقریبا یک هفته از اون ماجرا میگذره. من تا صبح، دقیقا امروز صبح مشکل داشتم، یعنی ضربان قلب و تلاطم بدن دیگه، اضطراب بیش از حد و گاهی همراه با گریه های غیر عادیه نمیتونی جلوشو بگیری، یعنی مثل همون ضربان قلبی که تو نمیتونی کاری بکنی استوپش کنی یا حالا کندش کنی. باید روزی 1.5 ساعت پیاده روی کنم و یه دوست خوبی که امروز خب خیلی همیشه راهنمایی من راهنمایی کرد که نرم پیاده روی کن و قرار نیست سنگین بدن تو توی چالش بذاری. روتین زندگیم باید سالم باشه، خورد و خوراکم خیلی باید سلامت باشه که خب خیلی همه چی با هم در تداخل دیگه توی بدن، چون من اولین واکنشی که بدنم داره معدمه، یعنی اون پنیکی هم که شروع میشه از معدم شروع میشه، حسش از معدمه. حالا من خب خیلی وقت مدیتیشن خب روی کارهای روزانم بوده از قبل، منتها خب این هفته کمتر جواب داده چون دیگه بدنم از اون حالت استانداردش خارج شده، یعنی یه جورایی سیگنال اشتباهه به بدنم میداد مغزم. حالا امروز رو شروع کردیم، میریم میبینیم که چه اتفاقی میفته. امیدوارم که اتفاق خوب بیفته و من که در تلاشم ببینم چی میشه دیگه. حالا شما رو در جریان میذارم، میریم ادامه پیاده روی. امروز روز هفتم من اومدم پیاده روی. حالم خیلی خوبه، خیلی انرژیم بالاه، روحیم خیلی خوبه، خیلی خوشحالم که این نظم رو قرار دادم توی روزانم که حالم بهتر باشه. من قطعا همین روش رو ادامه میدم، هر روز 1 ساعت تا 1.5 ساعت پیاده روی رو خواهم داشت. البته خیلی از کارهای دیگه هم انجام دادم برای بهبودم، اونا رو حتما براتون توضیح میدم. بزن بریم.
سلام، امیدوارم که حالتون خیلی خوب باشه. من اومدم تو این دشت زیبا در مورد این ویدیویی که الان شما دیدین صحبت بکنیم که اصلا بگیم چه اتفاقی افتاده که من فیلم گرفتم و میخوام الان تجربیاتمو بهتون بگم که چه اتفاقی افتاد، چه کارهایی من کردم که حالم بهتر بشه. من این دشت رو انتخاب کردم چون خیلی نزدیک خونمونه، دقیقا روبروی خونمونه و من موقع‌هایی که حالم خیلی بد میشه میام اینجا بدون کفش و جوراب روی این چمن راه میرم، از این فضا استفاده میکنم. خیلی فضای مثبتیه و انرژی مثبت زمین رو وارد بدن خودم میکنم و انرژی منفی رو دفع میکنم. امیدوارم که از این فضا لذت ببرین دیگه. حالا داستان ما از اونجای شروع شد که ما به دعوت یکی از دوستانمون رفتیم منزلشون و خیلی خوش گذشت اون شب بهمون و در نهایت آخر شب دیر وقت بود، تقریبا حدودا ساعت 12 بود که اومدیم خونه. تا حالا من کارامو بکنم بخوابم 2 شد و طبق معمول خوابم برد، ولی یهو ساعت 4 صبح من با واکنش غیر طبیعی بدنم از خواب پریدم و دیدم که تپش قلب خیلی بالا دارم، سرگیجه و لرزش بدن. تنها کاری که کردم یه سویشرت کنارم بود، فوری تنم کردم و رفتم تو حیاط خونمون. بعد از 10 دقیقه که آروم شده بودم و یکم تپش قلبم پایین اومد برگشتم بالا. تازه بعد از 10 دقیقه حس کردم که آخه من سردم، یعنی انقدر اون ریاکشن بدنم بد بود که اصلا حس نمی کردم که هوا سرد باشه. اتفاقا خیلی شب سرد و وحشتناکی هم بود. البته اینم بگم من خب پنیک اتک دارم و هر از گاهی میاد سراغم دیگه. من باید خب یه سری کارهایی رو انجام بدم که تا حد امکان این قضیه رو از خودم دور بکنم و بدنم آرامش داشته باشه. دیگه اومدم بالا و دیگه اونایی که پنیک اتک میشن میدونن که بعد از اینکه حالا اون حمله تموم شد بدن به لرزه میفته و حالا ماجرای جدید شروع میشه و چند روز همینجور آدم به هم ریخته است دیگه و تموم نشد. پنیک اتک هم تموم نشد و تازه انگار شروع ماجرا بود. من دقیقا از ساعت 4 صبح بعد از اولین حمله عصبی یا همون پنیک تا ساعت 7 صبح همینجور پنیک های پی در پی داشتم، ولی خب نه به شدت ساعت 4 و نتونستم بخوابم و این حمله ها هی وارد وجودم میشد و آرامش رو از من میگرفت. دیگه تا ساعت 7 هم نتونستم بخوابم و بلند شدم از خواب و دیگه روز شروع شد و به هر حال آدم یه مسئولیت هایی در روز داره دیگه. حالا یواش یواش کارمو انجام دادم. دوباره دیدم که خب اصلا هیچ تغییری تو بدنم ایجاد نشده. البته اون حملات دیگه از بین رفته بود، جاشو داده بود به یه سری از حالا واکنش‌های بعد از پنیک اتک. اون که لرزش بدن بود، تپش قلب بود و این که مثلا آرامش نداشتم، اضطراب بود، استرس بود. ناگهانی مثلا به هیچی هم فکر نمی کردم، ولی خب میدونستم که این واکنش بعد از این ماجرا هست که من شبش سردرد خیلی خیلی وحشتناک گرفتم و این که خب این حال بعد این سردردم بهش اضافه شد و مزید بر علت شد که من حالم بدتر بشه. این روال 1 هفته ادامه داشت و من گاهی انقدر که کلافه می شدم دیگه شروع می‌کردم به گریه کردن که این چه روزگاریه. البته اینم بگم که خب این حمله های عصبی در پی یه سری ریاکشن هایی بدن داره، مثل همین گریه های غیر قابل کنترل که اصلا دست خودت نیست و همینجور گریه هم میکنی در کنار حالا ریاکشن های دیگه. من یه هفته همینجور ادامه پیدا کرد و من دیدم اینطوری نمیتونم
باید یه کاری برای خودم بکنم دیگه، اصلا ببینم ماجرا از چه قراره، من چیکار میتونم بکنم که حالم بهتر بشه و اینا دیگه. حالا بچه ها میگفتن، دوستان میگفتن بلند شو روزی 1 ساعت اینا راه برو. من میگفتم که خب من نمیتونم این کارو بکنم، چون که من ضعف داشتم، یعنی حالم خوب بود، فشارم خیلی خوب بود، مثلا ضربان قلبم مثلا تقریبا خوب بود، ولی نمیدونم چرا حس غش کردن داشتم، حس میکردم که الان دیگه میافتم و من نمیتونم راه برم. اگه خب برم بیرون اتفاقی برای من افتاد، طبیعتا کسی دور و برم نیست و حالا اتفاقای بعدش هم میفته و من باید چیکار کنم. همین استرسایی که آدم حالا توی این بحران سراغش میاد دیگه، اون زمان سراغ من میومد این استرسا و مانع این میشد که من پیاده روی نکنم، ورزش نکنم، یا مثلا علاقه دارم به دوچرخه نرم، میگفتم خب ضعف داره بدنم دیگه، باید یه کاری براش بکنم که مقاوم کنم بدنم و این راهش نیست دیگه. من با یکی از دوستان در ایران که خب توی ایرانم هست، تبحر داره توی یه سری از حالا راهنماییایی که برای سلامتی میکنه و اینا، مشورت کردم، گفتم که مثلا جریان از چه قراره و من چه کار میتونم بکنم. یه سری راهنماییایی کرد از لحاظ غذا خوردن که باید سالم غذا بخوری، که طبعا من میدونستم که باید این کارو بکنم. من سالم غذا بخوری و چیزی که برای تقویت سیستم اعصابت خوب هست و به مواد غذایی اضافه کنی. کمبودهایی شاید از لحاظ ویتامین بدنت داشته باشه، باید بدنت رو ساپورت کنی تو این زمینه. و من شروع کردم و اون اولین روز رو گذاشتم و خدا رو شکر رفته رفته وقتی من حالم بد میشد سری میزدم از خونه بیرون و شروع به پیاده روی میکردم، بدنم خیلی آرامش میگرفت و وقتی برمیگشتم بعد از 45 دقیقه 1 ساعت خونه میدیدم که چقدر خوب شد که من این کارو کردم، رفتم پیاده روی و انگار انرژی به وجودم میومد. و اینکه مثلا من یادمه که تو اون یه هفته، حالا بعد از اون یه هفته که تموم شده بود، یک کم حالا ترسم ریخته بود که من میتونم برم بیرون. یه روز من نشسته بودم کارهای خونه رو حالا یواش یواشم انجام داده بودم، ولی احساس کردم که من خیلی حالم بده و الانه که من غش میکنم. و بچه ها تو خونه گفتن که بلند شیم بریم بیرون، یه دوری بزنیم، یه قدمی بزنیم بهتر. و من اون لحظه انگار تمام اون توصیه ها رو فراموش کرده بودم، انگار یادم رفته بود که بابا تو این چند روزم رفتی بیرون حالت خوب شد. گفتم نه من الان بیام بیرون حالم بد میشه، من باید استراحت کنم. ولی به زور منو بلند کردم بردن بیرون و قدم زدیم و به طور شگفت انگیزی من دیدم این ضعف من از بین رفت و انگار که یه انرژی خیلی خوبی اومدم خونه. خیلی حال خوبی بود و من این روش رو ادامه دادم. تو اون یه هفته که توی ویدیو دیدین، روز آخر 7مین روز که رفته بودم پیاده روی ویدیو گرفته بودم، دیدین که حالم چقدر خوبه، چقدر سرحالم. منتها خب مواد غذایی رو خیلی رعایت میکنم، سعی میکنم که چیزی که اعصاب من رو تحریک کنه رو استفاده نکنم تا جای امکان. و پیاده روی یا دوچرخه‌مو هر روز میرم که حالا بلکه بتونم حال خودم رو خوب بکنم دیگه. خیلی تجربه خیلی خوبی بود، گفتم که ازش فیلم بگیرم و اگه نتیجه خیلی خوبی داد با شما به اشتراک بذارم که شما هم استفاده بکنید، ببینید که تو خونه نشستن اصلا برای روحیه آدم، برای اعصاب آدم، حتی برای جسم آدم اصلا خوب نیست. یه تحرکی داشته باشین و این حس خوب رو گفتم که با شما به اشتراک بذارم و حالا یه خورده حالمون خوب بشه دیگه.
امیدوارم که این ویدیو به دردتون بخوره، انرژی بگیرین ازش. حتما از طبیعت غافل نشین. طبیعت خیلی با آدم انرژی میده. فعالیت بکنین، البته بدن خودتون رو بشناسید، بعد براش برنامه ریزی بکنید، اون کمبودهای بدنتون رو جبران بکنین، حالا با مشورت با دکتر یا حالا کسی که تجربه داره تو این زمینه ها، و غذای سالم بخورین. حتما پیاده روی بکنین، پیاده روی نرم. یعنی من اصلا اوایلش که پیاده روی رو شروع کرده بودم به هیچ عنوان تند نمیرفتم. همین نرم پیاده روی کردنه برای من خیلی خوب بود، حالا منو خیلی خوب میکرد و نتیجهش هم دیدم دیگه. امیدوارم که هیچ وقت مریض نشین. خیلی خیلی مواظب خودتون باشین، حال خودمون رو خوب کنیم، بلکه حال اطرافیانمون هم خوب باشه. از تجربیاتم تو این زمینه باتون به اشتراک میذارم، به امید سلامتی هممون. بازم میبینمتون.